این دکمه جی تی توی ماشین حساب چیکار میکنه؟ بیا اینجا بهت یاد بدم. این دکمه جی تی به درد موقعی میخوره که شما یه حساب کتاب پیچیده و یه بدبستون سنگینی با یه نفری داری که از عملگرهای مختلفی هم استفاده میکنی، هم جمع داری، هم منها داری، هم تقسیم داری، هم ضرب داری. مثلا اینجا رو ببینید، 7 تا ضرب در 750 تومن شده 5250. یه 12 میلیون هم داشتی، تقسیم بر 5 شده 2400. سومی یه 5 میلیونه به اضافه یه 3250 شده 8250. آخرش هم 6725 منهای 2260. فرض کنی حساب کتابی که با بابایی داری دیگه، 4465. میبینی هم منها داریم، هم به اضافه داریم، هم تقسیم داریم، هم ضرب داریم. جمع اینا رو اگه من بخوام حساب بکنم فقط کافی دکمه جی تی رو بزنم، این 20365 به من نشون میده. ببین درسته عملگرهای مختلفی کارهای مختلفی کردن ولی همه رو تو این جی تی سیو کرده.